بعد از دریافت تماس پلیس وارد محل شد و از دیدن یک منظره وحشتناک شوکه شد. از خونه خون میچکید. میتونین تصور کنین؟ سلام دوستان، به دارک پادکست خوش اومدین. ما تو این چنل پرونده های جنایی رو روایت میکنیم، اما نه هر پرونده ای که تا حالا دیدین یا شنیدین. اینجا همه چیز واقعیه و به همین اندازه واقعی بودن حیرت انگیز و ترسناکه. جنایتکارایی رو میبینین که حتی فکرش هم نمیکنین بتونن جنایتکار باشن یا مرتکب قتل بشن، یا حتی برعکس. ممکنه گاهی دوستشون هم داشته باشین اما به طرز عجیبی ازشون شگفت زده میشین. اگه این اولین باره که چنل ما رو میبینین و از این پرونده های واقعی خوشتون میاد، حتما ویدیو رو لایک کنین و ما رو سابسکرایب کنین. خب بیاین داستان امروزمون رو شروع کنیم. هممون میدونیم که دوستامون معمولاً یکی از با ارزش ترین چیزایی هستن که در زندگیمون داریم. هر کدوم از ما در مقطعی از زندگی خودمون یه سری دوست داشتیم یا داریم که برامون مثل خواهر و برادرن و این دقیقاً همون چیزیه که گروهی از دانشجوهای داستان ما داشتن. اونا در یک خونه زندگی می‌کردن و لحظات زیبای خودشون رو در اینستاگرامشون ثبت می‌کردن. دختری به نام کیلی از این گروه عکسی به همراه 5 دوستش در اینستاگرام منتشر کرد و نوشت: چقدر خوششانسم که هر روزم رو با این آدما هستم. اما متاسفانه نمیدونست این آخرین عکسیه که با هم دیگه میگیرن. مسکو یک شهر دانشگاهی در ایالات متحده ایالت آیداهو هست. با پایتخت روسیه یکسان نیست. اکثر افراد این شهر رو دانشجوها تشکیل میدادن. همینطور به عنوان یک شهر آروم و امن برای دانشجوهایی به حساب میاد که شبها رو تا دیر وقت بیدار میمونن و احساس امنیت میکنن و از هیچ چیزی ترسی ندارن. دانشجوها توی این شهر معمولاً عادت داشتن دوچرخه‌های خودشون رو بدون قفل بیرون بذارن، چون مطمئن بودن که به دلیل امنیت بالای شهر کسی اونها رو نمی‌دزده. حتی گاهی فراموش می‌کردن در اصلی رو قفل کنن. ما درباره شهری با سطح ایمنی خیلی بالا صحبت می‌کنیم. این شهر محل زندگی 6 دانشجو از دانشگاه آیداهو به نام‌های مدیسون، کیلی، دیلی، بتانی، زنا و ایتان بود. ایتان و زنا با هم رابطه داشتن. این 6 تا دوست خیلی با هم صمیمی بودن و به عشقشون به تفریح و زندگی معروف بودن. و چیزی هم که این واقعیت رو تایید میکنه اینه که هر هفته آخر هفته توی خونه خودشون مهمونی میگرفتن. با این حال در 13 نوامبر 2022 درست قبل از ظهر پلیس ایالتی از یه نفر یه تماس دریافت کرد که گفت یکی از هم اتاقیاش پاسخگو نیست. متاسفانه هیچ جزئیات اضافی یا ضبطی از این تماس وجود نداره، چون پرونده هنوز خیلی جدیده و پلیس بیشتر جزئیات رو مخفی نگه داشته. بعد از دریافت تماس پلیس وارد محل شد و از دیدن یک منظره وحشتناک شوکه شد. از خونه خون میچکید. میتونین تصور کنین؟ صحنه داخل خونه با 4 جسد که به طرز وحشیانه‌ای با چاقو کشته شده بودن خیلی وحشتناک بود. خب قبل از اینکه ادامه بدیم اجازه بدین یه توصیف درباره خونه به شما بدم. یه خونه 3 طبقه است. دیلن و بتانی در طبقه همکف زندگی می کردن و زنا و ایتان طبقه دوم را داشتن و مدی و کیلی در طبقه آخر بودن. از اونجایی که خونه روی یک زمین ناهموار ساخته شده بود، همونطور که توی تصویر می بینین به 2 تا در اصلی نیاز داشت. وقتی پلیس به طبقه دوم رسید،
اجساد چاقو خورده زنا و ایتان رو دیدن. اونا با هم بودن چون توی یک اتاق مشترک زندگی میکردن. اجساد کیلی و مدی هم در اتاقشون کشف شدن و این خیلی غم انگیزه. یه نکته این فاجعه که باعث تعجبه اینه که 2 نفر از این جمع دوستانه که در یک خونه زندگی میکردن جون سالم به در بردن. اون 2 نفر چه کسانی بودن؟ درسته، دیلن و بتانی. خب پلیس تصمیم گرفت باهاشون مصاحبه کنه. این 2 نفر دچار اختلال روانی شده بودن چون نمیتونستن اون چیزی رو که دیده بودن درک کنن. اونا حتی به 2 نفر از دوستای دیگهشون زنگ زدن که بیان پیششون تا بهشون کمک کنن چون حالشون خیلی بد بود. به شدت شوکه و درمانده بودن. یکی از دوستایی که پیششون اومد همون نفری بود که با پلیس تماس گرفته بود. شما چی فکر میکنید؟ به نظرم اولین فکر شما درست همون فکر پلیسه. یعنی اون 2 دختر بازمونده در زمان قتل کجا بودن؟ چجوری تونستن زنده بمونن؟ و سوال مهمتر، آیا ممکنه اون 2 تا قاتل باشن؟ پلیس اجساد رو به بخش پزشکی قانونی فرستاد و تحقیقات رو با دیلن و بتانی شروع کرد. اونا تنها چیزی که به پلیس گفتن این بود که در زمان حادثه خواب بودن و تا زمانی که از خواب بیدار شدن و به طبقه دوم رفتن چیزی نشنیدن و حس نکردن. خب قطعاً این شهادت قانع کننده نبود. چطور میشد صدای 4 نفر را با وجود اینکه در حال مقاومت فریاد میزدن و کشته شدن نشنید؟ یه اتفاق عجیب در حال وقوعه. گیج کننده تر اینه که سگی که توی خونه زندگی میکرد هم پارس نکرد. اگر این سگ خطری رو احساس میکرد پارس میکرد تا به ساکنان خونه هشدار بده. اما اون 2 تا دختر هم گفتن که سگ اون شب پارس نکرده. خبر قتل در فضای مجازی منتشر شد. وحشتناک بود. تمام جامعه دانشگاه از این قتل متزلزل شده بود. علاوه بر این در شهر مسکو چیزهای زیادی تغییر کرد. مثل روز شکرگزاری. مردم به طور غیر عادی قبل از تاریک شدن هوا از ترس اینکه قاتل بینشون باشه به خونه های خودشون برمیگشتن و دانشجوها دست دست راه میرفتن و تا دیر وقت بیرون نمیموندن. حتی کارمندای کافی شاپ ها هم رسما ساعت کاری خودشون رو تغییر دادن تا زودتر به خونه برگردن. خیلی از دانشجوها میگفتن که دیگه توی این شهر احساس امنیت نمی‌کنن. هر شب قبل از رفتن به رخت خواب میترسیدن که اتفاقی که برای اون دانشجوها افتاده برای اونام بیفته. همینطور خیلی از دانشجوها تمایل خودشون رو برای ترک اون شهر ابراز کردن. اما این کار براشون دشوار بود چون اونا به دانشگاه وابسته بودن و خونه و زندگیشون توی همین شهر بود. بیاین بریم سمت خانواده های این قربانیان. اونا تحمل درد از دست دادن بچه های خودشون رو نداشتن. اونا تعجب کردن که بچه هاشون چه گناهی کردن که مستحق کشته شدن به این شکل فجیع بودن. مادر کیلی گفت که شب قتل کابوس‌های وحشتناکی دیده، اما بهشون اهمیت نداده بوده چون فکر می‌کرده که فقط خوابن. اما در واقع این یک حس شهودی بوده که پیشبینی می‌کرده یه اتفاق بد توی راهه. بعد از کالبد شکافی اونا جراحات دفاعی رو روی بدن بعضی از قربانیان پیدا کردن که اکثریتش روی زنا بود. واضح بود که زنا مدت‌ها قبل از تسلیم شدن با قاتل خودش مبارزه کرده. از طرف دیگه پلیس اعلام کرد که جراحات کیلی شدیدترین و وحشیانه ترین جراحات بوده که نشون میده کیلی به احتمال زیاد هدف اصلی قاتل بوده.
پلیس در جریان تحقیقات خودش گیج شد، چون همونطور که قبلا اشاره کردم این خونه مکانی برای مهمونی‌های آخر هفته بود و گاهی اوقات به روی غریبه ها باز بود، حتی زمانی که خود ساکنان این خونه اونجا نبودن. هر غریبه‌ای میتونست به این خونه وارد بشه، اما خب اونا مثل دوستای غریبه‌ای بودن که برای ساکنان اون خونه شناخته شده بودن ولی باهاشون زندگی نمی کردن. و از اونجایی هم که خونه 24 ساعت باز بود، ورود به خونه و موندن توش براشون عادی بود. به همین دلیل پلیس قادر به شناسایی اثر انگشت‌های پیدا شده نبود که آیا متعلق به قاتله یا متعلق به یکی از مهمونا. پلیس هیچ مدرک محکمی بجز یک نمونه DNA پیدا نکرد، ولی نمیدونستن که این نمونه متعلق به چه کسیه، چون در پایگاه‌های اطلاعاتی پلیس وجود نداشت و این موضوع تحقیقات رو دشوارتر می‌کرد. در طول روزایی که بازمانده ها بازجویی می شدن، یکی از دانشجوهای دانشگاه با پلیس تماس گرفت و بهشون گفت که قبلا توی خونه دقیقاً در طبقه اولش زندگی می کرده. اون اظهار داشت که از سایر طبقات بالا چیزی نمیشنیده، بنابراین دخترها احتمالاً صادق بودن که هنگام قتل خواب بودن و چیزی نشنیدن که ترسناک باشه. فکرشو بکنین، اونا تا این حد به مرگ نزدیک شده بودن اما تونسته بودن زنده بمونن. بعد از تحقیقات پلیس این داستان رو تایید کرد که به احتمال زیاد قاتل از در طبقه دوم وارد ساختمون شده و متوجه طبقه پایینی که بازمانده ها توش بودن نشده. در نتیجه دیلن و بتانی از لیست مظنونان حذف شدن. خب پس الان سوال اینه که چه کسی میتونه قاتل باشه؟ در جریان تحقیقات در محل جنایت هیچ نشانه ای از نفوذ به داخل خونه کشف نشد که نشون بده قاتل به طور عادی وارد خونه شده. توجه به این نکته ضروریه که هر اتاق توی خونه یک کد اینتر داشت و بدون اون نمیتونست کسی وارد اتاق بشه. و اگه در پشت سرش بسته بود بدون این کد مثل یک قفلی که دارین باز نمیشد. در چنین حالتی شخصی که وارد خونه شده مطمئناً یک فرد نزدیک بوده، چون رمز ورود رو میدونسته. اما متاسفانه این مورد متفاوته، چون همونطور که قبلا بهتون گفتم این خونه برای همه درش باز بود. دقیقا همونطوری که ذکر کردم رمز ورود اتاقها دیگه مخفی نبود و خیلی از آدما رمز رو میدونستن و این کار رو برای پلیس دشوارتر میکرد. نهایتاً پلیس با رسانه ها تماس گرفت و به مردم اطمینان داد که هیچ تهدیدی برای جامعه وجود نداره و به نظر میرسه که قتل یک قربانی هدف داشته باشه. اما با این حال اونا خیلی سریع حرفشونو پس گرفتن و اعلام کردن که واقعاً یک تهدید برای جامعه وجود داره و قاتل میتونه آزادانه در همین حال حاضر توی منطقه پرسه بزنه. پلیسا نمیتونستن تشخیص بدن که آیا قتل عمدی بوده یا نه. هیچ چیزی هم به سرقت نرفته بود. اما کاراگاهان حدس میزدن که قاتل حدود 20 و چند ساله است و حداقل یکی از قربانیان رو میشناسه. به گفته تحلیلگر FBI اگر اون حداقل یکی از قربانیان رو نمیشناخت یا اگر یکی از اونها رو تعقیب نمی‌کرد و نمیدونست کجا زندگی میکنن، این قتل براش خیلی خطرناک بود. چون نفوذ به خونه‌ای که توش 6 نفر بزرگسال زندگی میکنن و این امکانو دارن که چاقو یا اسلحه داشته باشن و حتی با 911 تماس بگیرن، یه خطر بزرگ محسوب میشه. مگر اینکه اون از وضعیت داخل خونه یا حداقل محل قرارگیری اتاقها مطلع باشه. پدر کیلی معتقد بود که دخترش و دوستش مدیسون هدف این قتل بودن، چون هنگام قتل روی یک تخت بودن و اتاقهاشون در طبقه سوم بود و راحت ترین راه برای ورود به خونه هم از طریق در طبقه دوم بود.
بنابراین این فرضیه هست که قاتل از در طبقه دوم وارد شده و اونجا با اتهام و زنا روبرو شده. بنابراین مجبور شده اونا رو بکشه تا به طبقه سوم برسه. بعد کیلی و مدیسون رو بعد از رسیدن به طبقه سوم هدف قرار داده و کشته. جراحات کیلی خیلی عمیق‌تر و شدیدتر از بقیه بود. به همین دلیل پدرش معتقد بود که در واقع کیلی هدف اصلی بوده. خب توی این مرحله ما باید بیشتر درباره قربانیان بدونیم. اینکه اصلاً اونا کی بودن؟ آیا کسی باهاشون دشمنی داشت؟ یا روابط عاشقانه قبلی داشتن؟ و اصلاً شب آخرشون رو چطور گذرونده بودن؟ خب اول بیاین درباره کیلی صحبت کنیم. کیلی 21 ساله بود که قرار بود زودتر از همه اوایل دسامبر 2022 فارغ التحصیل بشه. اون قصد داشت به تگزاس نقل مکان کنه چون یه پیشنهاد کاری از یک شرکت بازاریابی در اونجا داشت. اون برای سفر و این تجربه و ماجراجویی جدید خیلی هیجان زده بود. کیلی یک دوست پسر سابق به نام جیک هم داشت. اونا رابطه خودشون رو خیلی خوب به پایان رسونده بودن و با همدیگه دوست باقی مونده بودن. کیلی خیلی شیرین بود و از شوخی هم لذت می برد. قربانی دوم مدیسون بود. مدی 21 ساله بود و در رشته بازاریابی تحصیل می کرد. مادر بزرگش گفتش که اون روح زلالی داشته و به دوستا و خانواده خودش خیلی اهمیت میداده. همینطور یه دوست پسر داشته که اونو به عنوان بهترین فردی که میتونه ملاقات کنه توی زندگی توصیف میکرده. مدی هم برای فارغ التحصیلی در سال آینده هیجان زده بود و مثل کیلی مشتاق سفر و دیدن دنیا بود. زنا سومین قربانی بود. اون 20 ساله بود و ترجیح میداد وقتشو با دوست پسرش ایتان بگذرونه و در درس خوندن به همدیگه کمک کنن. ایتان هم که 4مین قربانی بود. اون یکی از 3 قلوهایی بود که خیلی به هم نزدیک بودن و بیشتر وقت خودشو با خواهر و برادرش که توی همون دانشگاه باهاش تحصیل میکردن میگذروند. ایتان شخصیت طنزی داشت و به خاطر اینکه همه رو میخندوند معروف شده بود و حدود 1 سال هم بود که با زنا وارد رابطه شده بود. این جمع دوستانه روز قبل از حادثه حوالی بعد از ظهر رفتن فوتبال و بعد هم هر کدوم راه خودشون رفتن. ایتان و زنا حدود ساعت 8 یا 9 شب به یه مهمونی در محوطه دانشگاه رفتن، در حالی که کیلی و مدیسون به یک کلوب شبانه رفتن که در اون حدود ساعت 11 شب اقامت داشتن تا ساعت 1:30 بامداد. در ساعت 1:41 بامداد جلوی یک کاروان مواد غذایی که مال یه نفر به نام جوزف بود وایستادن. جوزف یه مرد 26 ساله بود که در حالی که توی کاروانش کار میکرد استوری لایو هم میگرفت و زنده پخش میکرد. کیلی و مدی در حالی که حدود 10 دقیقه منتظر سفارش خودشون بودن در این لایو زنده دیده شدن. همونطور که توی عکس میبینین خیلی از مردم خیلی عادی ایستادن اینجا، اما اگه به دقت نگاه کنین میتونین یک فرد مشکوک رو بین اونها ببینین که ترسناک به نظر میرسه. یه پسری که نزدیک دخترها ایستاده و یه هودی پوشیده که سرشو پوشونده. بهش توجه کنین. اون مرد مشکوک سعی کرد به دخترها نزدیک بشه. به نظر هم میرسید که عصبیه، اما دخترها سفارش غذاشون رو تحویل گرفتن و از اونجا رفتن. اون مرد اونا رو تعقیب کرد تا اینکه اونا یه ماشین شخصی گرفتن و به خونشون برگشتن. به گفته جوزف این غریبه فقط جلوی کاروانش ایستاده بود و هیچ غذایی سفارش نداده بود و دخترها هم به نظر نمی رسید که ترسیده باشن یا در خطر باشن. اما به گفته بعضی از شاهدا این مرد عادی به نظر می رسید. شاید فقط می خواست دخترها رو دوستانه بشناسه، اما مردد بود باهاشون صحبت کنه یا نه. همونطور که گفته شد کیلی و مدیسون سوار ماشین شخصی شدن. خب پلیس الان 2 مظنون رو برای بررسی داره.
مردی که جلوی کاروان مواد غذایی دخترها رو زیر نظر داشت و راننده تاکسی یا ماشین شخصی که اونا رو به خونه رسونده بود. کیلی و مدیسون در ساعت 1:56 بامداد توسط دوربین‌های امنیتی در حال بازگشت به خونه‌شون دیده شدند. ساعت 1:45 بامداد هم دوربین‌ها زنا و ایتان رو در حال بازگشت به خونه ضبط کردند. مشخص نبود که زنا و ایتان بعد از مهمونی کجا رفتن، اما اونا در ساعت 1:45 بامداد به خونه رسیده بودن. دیلن و بتانی هم روزشون رو با خانواده‌شون گذرونده بودن و قبل از همه به خونه برگشتن حوالی ساعت 1 بامداد. در واقع در ساعت 2 بامداد هر این 6 نفر در خونه جمع شده بودن. تحقیقات نشون داد کیلی بعد از نیمه شب با مادرش تماس گرفت و مادرش رو برای جشن تولدش برای شام دعوت کرد و خیلی هم هیجان زده بود. چند ساعت قبل از قتل هم کیلی یه عکس از خودش به همراه همه دوستاش برای مادرش فرستاد. پلیس بعد از انجام یک سری تحقیقات تکمیلی یه چیز مشکوک کشف کرد. کیلی 7 بار با دوست پسر سابقش جیک تماس گرفته بود. جیک هم دانشجوی همون دانشگاه بود، اما به هیچ کدوم از تماسای کیلی پاسخ نداده بود. در ساعت 2:26 بامداد اولین تماس رو گرفته بود و 26 دقیقه بعد هم آخرین تماس، یعنی 7 تا تماس بین این دو تایم گرفته شده بود. ما میدونیم که کیلی و جیک رابطه خودشون رو با شرایط خوبی تموم کردن، اما چرا کیلی باهاش تماس گرفت و چرا اون جواب نداد؟ آیا یک شرایط اضطراری وجود داشت که مجبور بوده چندین بار تماس بگیره؟ الان جیک سومین مظنونیه که توسط پلیس تحت بازجویی قرار گرفته. جیک رو برای بازجویی آوردن. اون از اتفاقی که برای کیلی افتاده بود ناراحت به نظر می رسید و به پلیس گفت که به تماس‌ها پاسخ نداده چون خواب بوده. به گفته خانواده کیلی هم جیک رابطه خیلی خوبی با کیلی داشت و حتی بعد از جداییشون رابطه های خوبی داشتن. حتی خانواده کیلی حدس زدن که کیلی باهاش تماس گرفته چون دوستای خوبی بودن و با هم یه سگ رو بزرگ کردن. شاید اون سگ به چیزی نیاز داشته و اون هم به جیک زنگ زده تا تهیه‌اش کنه. خانواده کیلی در کنار جیک ایستادن و ازش دفاع کردن و به پلیس گفتن که هرگز به جیک به قتل کیلی مشکوک نخواهند شد. پلیس بعد از تحقیقات بیشتر هیچ مدرکی علیه جیک کشف نکرد. نمونه DNA پیدا شده در صحنه جنایت هم که گمان میرفت متعلق به قاتل باشه متعلق به جیک نبود. بنابراین جیک هم از لیست مظنونان حذف شد. بعد از تحقیقات پلیس مرد غریبه ای رو که در پخش زنده در نزدیکی دخترها ظاهر شده بود شناسایی کرد. اونا همینطور راننده ای رو که دخترها رو به خونه برده بود ردیابی کردن، اما معلوم شد که هیچ کدوم از اونا هیچ ایده‌ای درباره اونچه برای دخترها پیش اومده بود نداشتن. اونا فقط تصادفی سر راه دخترها قرار گرفته بودن. هیچ مدرکی هم دال بر ارتباط اونا با قتل وجود نداشت. بنابراین اون 2 نفر هم از لیست مظنونان حذف شدن. پلیس تا الان هیچ اطلاعی از سلاح قتل نداره و چیزی هم پیدا نکرده. با این حال یکی از بازرسا به طور خیلی تصادفی یک دستکش سیاه رو روی برف پیدا کرده. اونا نمیدونستن که زباله ها تصادفی در نزدیکی صحنه قتل پرتاب شدن یا اینکه قاتل پلیس ها رو مسخره میکنه و عمدن شواهدی از خودش به جای گذاشته. خب در واقع ما هیچ ایده‌ای برای این موضوع نداریم. با این حال یافته ها پلیس رو به این باور رسون که این یک جنایت شتاب زده و احساسی نیست. قاتل هیچ تمایلی به انتقام نداشته. به طور معمول در جنایاتی که از روی انتقام گیری اتفاق میفته قاتل رد پای خودشو خیلی خوب پنهان نمیکنه
چون اون احساساتی، آشفته و گیجه. اما به نظر میرسه که اینجا قاتل مطمئن شده که هیچ مدرکی از خودش باقی نذاشته. از طرف دیگه روش، عمق و فراوانی ضربات چاقو نشون میده که قربانیان از قبل هدف قرار گرفتن، اما دلیلش هنوز ناشناخته است. متاسفانه پلیس نتونست به مردم اطمینان بده که خطری برای جامعه وجود نداره، چون قاتل میتونه آزادانه توی منطقه پرسه بزنه. پلیس بیشتر از 1000 راهنمایی دریافت کرد و 150 مصاحبه با افرادی که حتی آشنایی خیلی کمی با قربانیان داشتن انجام داد و بیشتر از 100 تا مدرک رو پیدا کرد، اما همه این مدارک اونا رو به هیچ چیز نرسون. عدم ارائه اطلاعات توسط پلیس در چنین مواردی باعث میشه که بین مردم شایعات اتفاق بیفته. صحبت‌های زیادی در رابطه با این جنایت میشد، اما دقیقاً به همین دلیل من فقط اطلاعاتی رو اینجا برای شما میگم که تایید شدن. پلیس این اطلاعات رو از طریق اخبار یا گزارش‌های رسمی پلیس تایید کرد تا بتونیم شایعات رو رد کنیم. یکی از چیزایی که خانواده کیلی بهش اشاره کردن این بود که اون از یه نفری که اونو تعقیب می‌کرده با خانواده‌اش حرف زده، اما خانواده‌اش نمیدونستن اون کیه. پلیس و FBI خیلی تلاش کردن تا این شکارچی رو پیدا کنن. کیلی یک روز در یک شرکتی بود. دلیلش مشخص نیست. اما بعد از اینکه از شرکت اومد بیرون، 2 پسر از همون شرکت دنبالش رفتن. یکی از اونا بعد از یک چهارراه به تعقیب کیلی ادامه داد. خیلی آروم پشت سرش راه میرفت تا اینکه اونو تنها گذاشت. پلیس تونست اون مردا رو ردیابی کنه و از اونا درباره رابطه‌شون با کیلی و اینکه چرا اونو تعقیب کردن بازجویی کنه. اونا به پلیس گفتن که برای یک شرکت تجاری کار میکنن که باید چند تا زن رو برای اون استخدام میکردن. اما وقتی متوجه شدن کیلی علاقه‌ای بهش نداره، اونو ول کردن. تا اونجایی که داریم میبینیم این یه اتفاق تصادفی بود تا تعقیب حرفه‌ای. هیچ مدرکی وجود نداشت که نشون بده این مردی بود که کیلی ازش به پدر مادرش گفته بود. خانواده کیلی گزارش دادن که اون اخیراً تصمیم گرفته بوده ماشین قدیمی خودشو بفروشه. اون ماشینشو توی فیسبوک تبلیغ کرده، بنابراین این حدسو زدن که شاید اون با کسی که به ماشین علاقه‌مند بوده ملاقات کرده و بعد باهاش به توافق نرسیده. اونم تعقیبش کرده و اتفاقاتی افتاده. اما با این حال هیچ مدرکی برای حمایت از این نظریه هم وجود نداره. پلیس و FBI حتی درباره روابط قربانیان با همدیگه توی خونه و همچنین روابطشون با دیگران هم تحقیق کرد. اونا تماسای تلفنی و پیام‌هاشون رو برای اینکه سرنخایی از قاتل پیدا کنن بررسی کردن. پلیس بعداً متوجه شد که سلاح قتل یک چاقوی تیغی بوده. اگرچه خود سلاح پیدا نشد، اما این یک کشف مهم بود، چون پلیس دنبال افرادی بود که از این نوع چاقوها خریدن. یه مارک خاصی از چاقوها بود. پلیس همینطور افرادی رو که قبلا در یک مهمونی در خونه شرکت کرده بودن بازرسی کرد. همونطور که قبلا گفتم افراد تصادفی زیادی توی گذشته وارد اون خونه شده بودن. پلیس یه نوار ویدئویی کشف کرد که مربوط به سپتامبر 2022 بود. از یه خونه به پلیس منطقه شکایت شده بود، چون از اون خونه سر و صدای زیادی بیرون می اومد و باعث آزار همسایه ها شده بود. وقتی پلیسا رسیدن با 2 نفر مواجه شدن. اونا بهشون اطلاع دادن که خود صاحبان خونه اون موقع توی خونه نبودن. یعنی تا این حد در اون خونه به روی همه باز بود. پلیس به اون بچه ها اطلاع داد که ازشون شکایت شده. این اولین باری نبود که پلیس از این جور شکایات دریافت می کرد. پلیس در واقع 1 ماه قبل به دانشجوها هشدار داده بود.
پلیس صبح روز 16 آگوست 2022 از خونشون عبور کرده بود و با کیلی صحبت کرده بود. افسر پلیس به کیلی گفته بود که ازشون مکرر شکایت شده که توی خونه مزاحمت ایجاد میشه برای همسایه ها و ازش خواست که مزاحم همسایه ها نشن و جشن گرفتن رو متوقف کنن. کیلی به پلیس اطمینان داد که از برگزاری مهمونی‌ها یا انجام هر کار دیگه‌ای از این دست برمی‌داره. پلیس بعداً شواهد مهمی پیدا کرد. اونا در 13 نوامبر تماسی رو از یه آدم دریافت کردن که از اغتشاش در منطقه خودش گزارش داده بود. پلیس حدود ساعت 3 بامداد به منطقه رفت و با چند مرد مصاحبه کرد که مست به نظر می رسیدن. چیزی که وحشتناکه اینه که قاتل به احتمال زیاد دقیقاً توی همون لحظه در خونه قتل خودش رو انجام داده در حالی که افسر اونجا حضور داشته. میتونین تصور کنین؟ پلیس خیلی به اونها نزدیک بود. یک دستگاه خودروی هیوندای سفید به پلیس گزارش شد. شماره پلاک خودرو مشخص نبود. این خودرو در اطراف منطقه دیده شد و احتمالاً مال قاتل بوده چون توسط دوربین‌های پمپ بنزین شکار شده بود. پمپ بنزین تا محل جنایت 4 دقیقه با ماشین فاصله داشت. پلیس یه تصویرهایی از این خودرو رو منتشر کرد به این امید که مردم بتونن به اونها کمک کنن. هزاران پیام و ایمیل توسط پلیس دریافت شد. تقریباً 22,000 وسیله نقلیه گزارش و جستجو شدند. یکی از این 22,000 خودرویی که گزارش شده بود متعلق به فردی بود که در پنسیلوانیا است. برایان کریستوفر کوهبرگر اسم اون نفر بود. برایان بعد از چندین روز تحت نظر قرار گرفتن و تفتیش ماشینش در 3 دسامبر 2022 توسط پلیس پنسیلوانیا به عنوان مظنون اصلی قتل دستگیر شد. اطلاعات جدی در مورد برایان وجود داره که باعث میشه احساس کنین در حال تماشای یک فیلم هستین. اجازه بدین الان یکم بیشتر دربارش به شما اطلاعات بدم. برایان یک دانشجوی 28 ساله دکترا در دانشگاه ایالتی واشنگتنه. همسایش ادعا کرد که اطلاعات کمی دربارش داره. هر شب صدای بلندی از آپارتمانش میشنیده. اون یک جغد شب بوده. به گفته اون فقط در شب ظاهر میشد و حرکت میکرد. برایان در رشته عدالت کیفری و جرم شناسی تحصیل کرده بود. اون با مدرک کارشناسی ارشد از دانشگاه ایالتی واشنگتن فارغ التحصیل شد. اخیراً اون دانشجوی دکترای همون رشته شد. اون در کلاس قاتلان زنجیره‌ای که توسط یک پزشک متخصص پزشکی قانونی به نام کاترین تدریس میشد ثبت نام کرد. با این حال اون از ارائه اظهار نظر به رسانه‌ها خودداری کرد. کشف جدی شرکت برایان در یک پروژه تحقیقاتی برای درک تأثیرات احساسات و ویژگی‌های روانی بر تصمیم‌گیری مجرمانه در حین ارتکاب قتل بود. این مطالعه در وبسایت دانشگاه منتشر شد. برایان هم در ردیت این پستو گذاشت. این مطالعه بر روی احساسات مجرم در هنگام ارتکاب جرم متمرکز بود. اینکه چه تغییرات روانی در فرد رخ میده. یکی از اهداف مطالعه اینه که بیاموزه مجرم چجوری قربانیان خودش رو انتخاب میکنه. به هر حال این پست حذف شد و پزشکان مسئول این مطالعه از اظهار نظر در وبسایت دانشگاه خودداری کردند. برایان بیشتر درگیر شد چون نمونه دی یافت شده در صحنه جرم با دی اون مطابقت داشت. گفته میشه که برایان یک بار به دانشجوهاش یه آزمونی با سوالاتی مشابه اونچه که در قتل رخ داده بوده داده.
برایان در حال ملاقات با والدینش در پنسیلوانیا بود که دستگیر شد. با این حال شب قبل اون در منطقه‌ای تنها 15 دقیقه خارج از شهر مسکو بود. این به این معنیه که اون خیلی به صحنه جرم نزدیک بود. پلیس خونه برایان و همینطور کامپیوتر و ماشینش رو به مدت 12 ساعت بازرسی کرد. بعد از دستگیری باهاش مصاحبه شد، اما اون از هر گونه دخالت در این جنایت خودداری کرد. به گفته پلیس برایان آرام و مطمئن به نظر می رسید. خانواده های قربانی ها اظهار داشتن که اونو نمی شناختن و قبلا اصلا ندیدنش. با این حال پلیس ارتباط بین برایان و کیلی رو کشف کرد، اما هنوز در موردش صحبت نکرده. برایان بعداً به پلیس مسکو تحویل داده شد. تحقیقات پلیس با کمک FBI و عموم مردم ادامه یافت. بعد از مدت کوتاهی برایان به دزدی متهم شد و 4 مورد قتل درجه اول. در حال حاضر برایان در حال محاکمه است. به تازگی هم اطلاعات تکون دهنده جدیدی دربارش منتشر شده. در طی 4 روز نظارت قبل از اینکه برایان در پنسیلوانیا دستگیر بشه، تیم نظارت متوجه شدن که برایان چندین بار در حالی که دستکش جراحی به دست داشته از خونه خودش خارج می شده و اونو دیدن که داخل و خارج ماشینش رو تمیز میکنه. توی اون هوای سرد و یخبندان کار غیر عادی بود و مخصوصاً اینکه دستکش های جراحی هم پوشیده بود. اونا همینطور یک بار اونو دیدن که حوالی ساعت 4 صبح از خونه پدر مادرش خارج میشه و بعد زباله ها رو در سطح های همسایه‌شون میندازه. وسایلی که اون دور انداخته بود توسط پلیس پیدا شد و به آزمایشگاهی در ایالت آیداهو تحویل داده شد. بعد از بررسی مواد پلیس DNA رو کشف کرد که با نمونه DNA پیدا شده در صحنه جرم سازگار بود. این نمونه روی یک غلاف چاقوی چرمی نیروی دریایی کشف شد. پلیس معتقد بود که قاتل عمدن غلاف رو رها کرده تا اونا رو گمراه کنه که قاتل رو به نیروی دریایی متصل کنن. اما قاتل نمونه کوچیک DNA روی غلاف رو فراموش کرده بود. بر اساس این گزارش نمونه DNA پیدا شده متعلق به برایان بود. پلیس تلفن برایان رو جستجو کرد و اطلاعاتی رو کشف کرد که اونها هم نیاز به توضیح داشت. پلیس متوجه شد که تلفن برایان در اون زمان در مسکو بسیار نزدیک به خونه قربانی بوده. تلفن برایان 10 بار از ژوئن 2022 در اواخر شب تا ساعت اولیه صبح مثل نیمه شب یا سپید دم نزدیک خونه قربانی بود. اونا همینطور متوجه شدن که اون ساعاتی بعد از قتل بین ساعت 9:12 صبح تا 9:21 صبح نزدیک خونه بوده. فراموش نکنین که تا قبل از ظهر به پلیس هیچ اطلاعی داده نشده بود. الان سوال مهم اینه که گوشی در زمان قتل کجا بوده که انتظار میرفت بین ساعت 3 تا 4 صبح رخ داده باشه. نکته تکون دهنده اینه که مکان تلفن برایان در زمان دقیق ناشناخته بوده، چون گوشیش اون موقع قتل خاموش بوده. پلیس اظهار داشت که مجرمان متعددی وجود داشتن که موقع ارتکاب قتل که اتفاق جدیدی هم نبوده تلفن‌های خودشون رو خاموش می‌کردن. با این حال این حرکت اونها روزهای قبل از قتله که شبهه رو ایجاد میکنه، چون اونا اغلب در صحنه‌های جنایت پرسه میزنن و فکر میکنن خاموش کردن تلفنشون موقع ارتکاب قتل خیلی هوشمندانه است، در حالی که فراموش میکنن که وقتی دارن پرسه میزنن در صحنه جنایت گوشیشون داره کار میکنه. بیاین درباره دیلن بشنویم. یه مسئله حیرت انگیز دیگه. اون
ساعت 4 صبح به دلیل سر و صدا از خواب بیدار میشه. ادعا کرد که صدای کلی رو شنیده که فریاد میکشیده کسی توی خونه است. با این حال کاراگاهان فرض کردن که این صدای زناست. بعد دیلن صدای زنا رو از درد شنیده و صدای غریبه ای رو شنیده که به زنا میگفته نترس، من به تو کمک خواهم کرد. دیلن هراسان شده و 3 بار به اتاقش رفته و ازش خارج شده. آخرین باری که قصد خروج داشته قاتل رو دیده. طبق توصیف اون مردی قد بلند رو دیده که لباس سیاه پوشیده بوده و ماسکی روی صورتش گذاشته بوده و فقط چشماش قابل مشاهده بوده و ابروهای پرپشتی داشته. اون ظاهر مناسب و ورزشکاری داشته. اون ادعا کرد که اونو در راه رفتن به سمت در پشتی از مقابل خودش دیده. کاراگاهان تایید کردند که قاتل متوجه اون نشده بوده چون قطعاً اونو هم مثل دوستاش میکشت. میتونیم بگیم که اون در واقع در آستانه مرگ بوده. دیلن گفت که بعدش در اتاق رو میبنده و نفس خودش رو حبس میکنه تا این کابوس تموم بشه. کاراگاهان از صدای ضبط شده از دوربین امنیتی همسایه ها متوجه شدن که سگ کیدی در جریان این حادثه پارس میکنه. ساعت 4:17 صبح سگ در اتاقی در طبقه بالا تنها بوده. حالا سوال مهم اینه که دیلن همه چیز رو شنیده و شهادت قاتل رو داده، پس چرا تا ساعتی بعد به پلیس هیچ اطلاعی داده نشده؟ چرا تا قبل از ظهر به اونها اطلاع نداده؟ علیرغم اینکه قتل در سحرگاه رخ داده که اون هم ازش آگاه بوده. خیلی عجیبه. دیلن بین سحر تا ظهر چی کار میکرد؟ آیا از حال رفته بود؟ یا شاید به دلیل شوک اتاقش رو ترک نکرده بود و خوابیده بود؟ خب ما هنوز نمیدونیم چه چیزی باعث این رفتار عجیب شده. آخرین چیزی که توی این پرونده ذکر شده درخواست برایان برای پیوستن به نیروی پلیس در پاییز 2022 بوده. خب باید بگم که به شما فرصت میدم که فکر کنین. ما هنوز نمیدونیم برایان چه وجه مشترکی با قربانیان داشته. پلیس در تلاش تا جزئیات تحقیقات رو مخفی کنه چون پرونده هنوز ادامه داره. اما نمیتونیم وسواس برایان در جرم شناسی رو با عنوان یکی از انگیزه های اون رد کنیم. تحقیقات هنوز کامل نشده. با گذشت زمان فضایی برای اطلاعات جدید وجود داره، اما اگر به ابتدای داستان برگردیم، کدهای ورود به اتاقهای دانشجویی در دستان فرد اشتباهی قرار گرفته بوده که همون منجر به قتل شده. چون اونا به افرادی که نمیشناختن اعتماد کردن و رمز ورود کدها رو بهشون دادن. چیزی که میخوام در نهایت به شما بگم اینه که به کسی اعتماد نکنین مگر اینکه لیاقتش رو داشته باشه و چندین بار امتحان شده باشه. چون اعتماد یک چیز خیلی ارزشمند برای انسانه. اطلاعات و احساسات شما یا هر چیزی که ممکنه ساده بدونین ممکنه باعث بشه اگه به دست افراد نامناسب بیفته ضرر کنین. پس مراقب باشین که چه کسانی رو به حریم خودتون و قلب خودتون راه میدین و اسرار خودتون رو برای چه کسانی فاش میکنین. بنابراین یک روز از همه چیز پشیمون نمیشین. امیدوارم عدالت برای این دانشجویان بیگناه اجرا بشه و امیدوارم تمام حقیقت آشکار بشه. اما این پایان ماجرای امروز نیست. من پیگیر این پرونده هستم و با اولین اطلاعات شما را با خبر میکنم. با دارک پادکست همراه باشین. اگر میخواین از من حمایت کنین ویدئو رو لایک کنین و در همه جا به اشتراک بگذارین.